حکایت شاپور. شنیدم که شاپور دم در کشید، چو خسرو به رسمش قلم در کشید. چو شد حالش از بینوایی تباه، نوشت این حکایت به نزدیک شاه. چو بذل تو کردم جوانی خیش، به هنگام پیری مرانم ز پیش. غریبی که فرفتنه باشد سرش، میازار و بیرون کن از کشورش. تو گر خشم بر وی نگیری رواست، که خود خوی بد دشمنش در خفاست. وگر پارسی باشدش زاد بوم، به صنعاش مفرست و سقلاب و روم. همانجا امانش مده تا به چاشت، نشاید بلا بر دگر کس گماشت. که گویند برگشته بادان زمین، کزو مردم آیند بیرون چنین. عمل گردهی مرد منعم شناس، که مفلس ندارد ز سلطان هراس. چو مفلس فرو برد گردن به دوش، از او بر نیاید دگر جز خروش. چو مشرف دو دست از امانت بداشت، بباید بر او ناظری برگماشت. ورو نیز در ساخت با خاطرش، ز مشرف عمل برکن و ناظرش. خدا ترس باید امانت گذار، امین کس و ترسد امینش مدار. امین باید از داور اندیشناک، نه از رفع دیوان و زجر و هلاک. بیفشان و بشمار و فارغ نشین، که از صد یکی رام نبینی امین. دو همجنس دیرینه را هم قلم، نباید فرستاد یک جا به هم. چه دانی که هم دست گردند و یار، یکی دزد باشد یکی پرده‌دار. چو دزدان زهم باک دارند و بیم، رود در میان کاروانی سلیم. یکی را که معزول کردی ز جاه، چو چندی برایت ببخشش گناه. برآوردن کام امیدوار، به از قید بندی شکستن هزار. نویسنده را گر ستون عمل بیفتد، نبرد تناب عمل. به فرمانبران بر شه دادگر، پدروار خشم آورد بر پسر. گهش می زند تا شود دردناک، گهی می کند آبش از دیده پاک. چون نرمی کنی خصم گردد دلیر، وگر خشم گیری شوند از تو سیر. درشتی و نرمی به هم دربه هست، چو رگزن که جراح و مرهم نه است. جوان مرد و خوشخوی و بخشنده باش، چو حق بر تو پاشد تو بر خلق پاش. نیامد کس اندر جهان کو بماند، مگر آن که از او نام نیکو بماند. نمرد آن که ماند پس از وی به جای، پل و خانی و خان و مهمان سرای. هر آن کو نماند از پسش یادگار، درخت وجودش نیاورد بار. وگر رفت آثار خیرش نماند، نشاید پس مرگش الحمد خواند. چو خواهی که نامت بود جاودان، مکن نام نیک بزرگان نهان. همین نقش برخوان پس از عهد خیش، که دیدی پس از عهد شاهان پیش. همین کام و ناز و طرب داشتند، به آخر برفتند و بگذاشتند. یکی نام نیکو ببرد از جهان، یکی رسم بد ماند از او جاودان. به سمع رضا مشنو ایذاب کس، وگر گفته آید به قبرش برس. گناهکار را عذر نسیان بنه، چو زنهار خواهند زنهار ده. گر آید گناهکاری اندر پناه، نه شرط است کشتن به اول گناه. چو باری بگفتند و نشدید پند، دگر گوش مالش به زندان و بند. وگر پند و بندش نیاید به کار، درختی خبیث است بیخش برار. چو خشم آیدت بر گناه کسی، تأمل کنش در عقوبت بسی. که سهل است لعل بدخشان شکست، شکسته نشاید دگر باره بست.